سلام دوستان، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت های واقعی کانال. خواهشمندم قبل از هر چیز لطفاً کانال رو سابسکرایب کرده و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمام سرگذشت های کانال واقعی هستن و فقط برای رعایت حریم شخصی اسامی دوستان تغییر کرده. طبق رسم و رسومی که تو خانوادمون حاکم بود، باید دختر خیلی زود ازدواج میکرد و در واقع اولین خواستگار بهترین خواستگار بود و باید راهی خونه بخت میشد. منم از بقیه مستثنا نبودم و مثل هر دختر دیگه ای که ما بین اقواممون بود چشم انتظار خواستگار بودم. مامانم خیلی نگران بود که مبادا روی دستش بمونم و بقیه لقب ترشیده بهم بدن. در نهایت یه روز بخت به خونه ما رو کرد و یه خواستگار برام اومد. تفاوت سنی خیلی زیادی با هم داشت، ولی کارمند بود و همینم بابامو جذب خودش کرد. بدون اینکه بخوام شرایطشون رو بسنجم بله رو گفتم، تا اینکه از دست حرفا و سرکوب‌های بابا و مامانم خلاص بشم. خیلی زود تمام مراسم ما برگزار شد و رفتیم سر خونه و زندگیمون. همین شخصیت تقریبا خنثایی داشت و همینم باعث شده بود که واقعا گاهی به مشکل میخوردیم. ولی خب راستش زندگی با حمید رو دوست داشتم، چون حداقل مثل خونه خودمون تحت فشار نبودم. صبح تا از سر کار بود و منم طی اون مدت به کارهای خودم مشغول میشدم. گاهی وقتا منو همراه خودش میبرد بیرون و کلی با هم خرید میکرد. مراقبم بود و چیزی برام کم نمیذاشت. منم از بودن کنار حمید لذت میبردم و خودمو در کنارش مسئول میدونستم. زندگی قشنگی داشتیم تا اینکه یه روز به یه جشن عروسی دعوت شدیم که از طرف اقوام حمیدینا بود. من برای اولین بار به عنوان مهمون وارد مجلس اقوام شوهرم میشدم. انتظار داشتم که خیلی خوب و گرم ازم پذیرایی بشه، ولی برخلاف انتظارم با ورودم به داخل سالن تو مدت کمی شروع به پچ پچ کردن. اولش نمیدونستم دارن راجع به من حرف میزنن، ولی وقتی رفتم و کنار یکیشون نشستم و علنی داشت با صدای بلند حرف میزد که انگار میخواست حرفاشو من بشنوم. تازه دوزاریم اونجا افتاد که راجع به من دارن حرف میزنن. میگفتن که چه تفاوت سنی زیادی با حمید داره و بزرگترین اشتباه حمید این انتخاب بوده. دروغ چرا؟ خیلی ناراحت شدم. اون شب هر ثانیه‌اش برام به قد 1000 سال داشت میگذشت. همش دعا میکردم زودتر اون مراسم لعنتی تموم بشه. در نهایتم تصمیم گرفتم خودمو بزنم به یه راه دیگه که کمتر به حرفاشون فکر کنم. ولی کم کم اوضاع جور دیگه ای شد. نمیدونم چرا، ولی خیلی حساس شده بودم و دائم همه اطرافیان رو تحت نظر می گرفتم. وقتی تو خیابون با شوهرم راه می رفتم خیلی ها چپ چپ نگام می کردن و این موضوع واقعا برام آزاردهنده شده بود. دیدن این رفتارا و صحبتهایی که راجبمون می شد کم کم اون تأثیر رو که نباید روم گذاشت. از خودم بدم می اومد و دائم با خودم می گفتم نباید جواب مثبت می دادم و تا این اندازه عجله می کردم. الان عمرم رو با حمید تلف می کنم و به پاش پیر میشم و به جایی نمی رسم. اصلا تقصیر خودم بود. شاید اگر از اون اول پافشاری می کردم و به خانوادم می گفتم نمیخوام با کسی ازدواج کنم که خیلی ازم بزرگتره، اونا قبول می کردن و یه جورایی بیخیال اون رسم و رسومات لعنتی خودشون می شدن. هرچند که احتمالاً اینم خیلی کم بود. این افکار مثل خوره به جونم افتاده بود و نسبت به حمید سرد و بیمیل شده بودم. دیگه مثل قبل خودمو مشغول کارهای خونه نمی کردم. در طول روز مدام سراغ فضای مجازی می رفتم و دائم دیگه به خودم می رسیدم. دیدن یه سری از مطالب تو فضای مجازی باعث شده بود که دیگه خیلی بیشتر از قبل از خودم بدم بیاد و اوضاع هر روز بد و بدتر می شد. شوهرم متوجه تغییر رفتارم شده بود.
دیگه حتی شبام هم خوابش نمی شدم و ترجیح می دادم با فاصله ازش بخوابم. اصلا هم فکرشو نمی کردم که اونم جوونه و میل و نیازهای خاص خودشو داره. وقتی متوجه شد که من این روند جدید رو پیش گرفتم خیلی عصبانی شد، تا اینکه یه شب یه دعوای خیلی وحشتناکی با هم کردیم و حمید فکر میکرد حتما یکی زیر پام نشسته که اینجوری شدم. دائم میگفت آخه من که چیزی برات کم نذاشتم، انقدر مواظبت بودم و هواتو داشتم، خوشی زیر دلت زده و حالا وقت این رسیده که منم بهت ثابت کنم که منم بلدم خیلی کارا رو انجام بدم، منم میتونم خودم رو تغییر بدم. از بعد اون شب شوهرم خیلی نسبت به قبل بهم سختگیر شد. دیگه حق نداشتم تنهایی حتی برا خرید از خونه بیرون برم. هر جا میخواستم برم خودش با هم میومد و بعدم منو برمیگردون خونه. بعد میرفت. دائم گوشیمو چک میکرد. منم خوب فهمیده بودم که بهم شک کرده و فکر میکنه با کسی رابطه دارم. اوضاع خیلی بدتر از قبل شده بود. بارها شده بود که سعی کرده بودم با حرف زدن نرمش کنم تا دیگه انقدر بهم سختگیری نکنه، ولی تیرم مدام به خطا میرفت. واقعا دلم میخواست همه چیز به قبل برگرده و بتونیم با هم زندگی خوبی داشته باشیم، ولی انگار با خطاهایی که خودم باعثش شده بودم دیگه نشدنی بود. تا اینکه یه روز تو خونه بودم که گوشیم زنگ خورد. مادرم بود. با خبری که بهم داد اشکم در اومد. مادر بزرگم که خیلی دوستش داشتم و کم از مادر برام نداشت از دنیا رفته بود و باید خودم رو به شهرستان میرسوندم. چون ما تو یه شهرستان زندگی نمی کردیم باید حتما با حمید با هم میرفتیم. باید هر طوری شده بود با حمید هماهنگ میکردم و راضیش میکردم که با هم به شهرستان بیاد. به خاطر همین به زنگ زدم و جریان رو براش تعریف کردم که چه اتفاقی افتاده. در کمال خونسردی بهم گفت باشه، فعلا که کارم زیاده، هر وقت از سر کار برگشتم با هم صحبت میکنیم. بعدم بهم گفت برات بهتره که تا اون موقعی که من برمیگردم منتظر بمونی و بیقراری نکنی. حالم اصلا خوب نبود. مادر بزرگم رو خیلی دوست داشتم. خیلی در حقم خوبی کرده بود و از دست دادنش غم بزرگی بود برام. ولی خب جز چشم انتظاری کاری از دستم بر نمی اومد. تا وقتی که شب شد و حمید برگشت فقط فکر سالهای قبل رو می کردم و زار می زدم. سعی می کردم خودم رو با اشکام خالی کنم ولی نمی شد. حمید اومد و با هم کلی صحبت کردیم، ولی خیلی راحت بهم گفت که اداره بهش مرخصی نمیده و نمیتونه منو به مراسم مادر بزرگم ببره. ازش خواستم هر جوری شده منو به شهرستان برسونه و خودشم اگر نخواست بمونه برگرده، ولی گفت نمیتونم. یکم که گذشت و بیتابی منو دید گوشیشو برداشت و با فربود هماهنگ کرد. فربود شوهر خواهر شوهرم بود و شغلش آزاد بود. به خاطر همین وقتش خالی بود و همه جوره آزاد بود و میشد روش حساب کرد. حمید باهاش خیلی صمیمی بود و میگفت مثل برادرم بهش اطمینان دارم. به همین دلیل باهاش هماهنگ کرد و قرار شد من با فربود به شهرستان و به مراسم مادر بزرگم برم. توی چشم به هم زدن بارو بندیلم رو بستم و منتظر فربود موندم. راستش از اینکه شوهرم با هم نمی اومد خیلی ناراحت بودم و یه جورایی احساس سرشکستگی می کردم. البته یه جوری وظیفش بود که منو همراهی کنه و هر جوری شده باید مرخصی می گرفت و همراه هم می اومد که حداقل اگر با هم مشکلی داریم به خانواده‌ام بی احترامی نکرده باشه. خیلی خوب می دونستم وقتی برسم مامانم اولین حرفی که بهم میزنه دلیل نیومدن شوهرم و ازم میپرسه که منم از خجالت نمیتونم حتی نگاهش کنم. تمام راه در کنار غم سنگینی که تو دلم داشتم دنبال یه بهونه‌ای میگشتم که برای نیومدن حمید به خانواده‌ام بگم. از یه طرف
غم از دست دادن یکی از عزیزترین آدمای زندگی آزارم میداد و از طرف دیگه بی‌حرمتی حمید به خانوادم رو مخم بود. خیلی سعی کردم خودم رو کنترل کنم، اما نشد. شروع به حرف زدن با فربد کردم. فربد از حمید حمایت میکرد و همین باعث شد که با هم بحثمون شد. سرعتش زیاد بود و من جیغ میزدم و میگفتم تو چرا باید قبول میکردی که منو به شهرستان بیاری؟ تو باید با حمید حرف میزدی و قانعش میکردی که وظیفشه تو این مراسم منو همراهی کنه. فربد دست پاچه بود و نمیدونست چجوری با هم کنار بیاد. منم هر لحظه عصبانی تر می شدم و صدام بالاتر می رفت، تا جایی که فربدم عصبانی شد و شروع به داد و بیداد کرد. خیلی بد با هم درگیری لفظی پیدا کردیم. همین شد که یه تصادف وحشتناکی کردیم. اونقدر اون تصادف وحشتناک بود که هیچی ازش یادم نمیاد. فقط وقتی چشامو باز کردم روی تخت بیمارستان بودم و پرستارا دور تختم بودن. یکی از پرستارا سریع از اتاق رفت بیرون و چند دقیقه بعد با چند تا دکتر وارد اتاق شد. دکترها شروع به معاینه کردن. اونجا بود که تازه فهمیدم چند روزی تو کما بودم و تازه به هوش اومده بودم. خانواده شوهرم دور تختم جمع بودن که با نگاه به اونا یهو فربد یادم اومد. فوری از حمید سراغ فربد رو گرفتم که حمید سرشو پایین انداخت و بعد از یه مکث کوتاه به هم گفت که فربد از دنیا رفته. شوکه شده بودم. بدون توجه به عاقبت حرفی که میزنم صریح و واضح گفتم همه چیز تقصیر من بود. باهاش دعوای بدی داشتم و باعث شدم عصبی بشه و حواسش پرت بشه و تصادف کنیم. حمید رو خوب میشناختم. تو چشاش که نگاه کردم فهمیدم چقدر از دستم عصبانی شده و الان که چیزی بهم نمیگه فقط داره مراعات حالمو میکنه. یه چند روزی رفت و دیگه سراغم نیومد. مادر شوهر و پدر شوهرم شروع به سرزنشم کردن. هر روز عذاب وجدانمو بیشتر میکردن. راهی برای فرار نداشتم و نمیدونستم باید چی بگم و چی کار کنم. بعد از اینکه مرخص شدم و برگشتم خونه، خواهر شوهرم که حالا دیگه من باعث مرگ شوهرش و بدبختی خودش شده بودم تا چشش به هم افتاد اومد به سمتم و انگار میخواست با دستاش خفم کنه. بقیه جلوشو گرفتن و ازم دورش کردن. همونطور که از اتاق بیرون میرفت فقط جیغ میزد و گریه میکرد و به حمید میگفت اگه مردی باید طلاقش بدی تا اونم مثل من طعم بیشوهری رو بچشه و بدبخت بشه. وقتی خواهر شوهرم اون حرفا رو پشت سر هم تکرار میکرد که باید حمید طلاقم بده، نظر پدر شوهر و مادر شوهرم هم همین بود و میگفتن ای کاش تو هم مرده بودی و دیگه چشممون به صورت نحست نمیافتاد. تنها کسی که این وسط ازم حمایت کرد و یه جورایی دلگرمیم شده بود حمید بود. با خونسردی به خانواده‌اش میگفت که اون یه اتفاق بوده و امکان داره برای هر کسی پیش بیاد. به خانواده‌اش میگفت که منو طلاق نمیده و دوستم داره. همینطور هاج و واج مونده بودم. اون لحظه نمیفهمیدم منظورش از زدن اون حرفا چیه، ولی بعدش یه مدت که گذشت با ذره ذره وجودم حسش کردم. از اون روز به بعد کلاً رفتاراش تغییر کرد. منی که قبلا به خاطر خیلی از سختگیریاش ناراحت بودم حالا دیگه باید با شرایط جدید کنار می اومدم. منو دیگه اصلا حتی همراه خودش از خونه بیرون نمی برد. گوشیمم ازم گرفت و دیگه حتی اجازه استفاده از گوشیمم نداشتم. حتی اگر میخواستم با خانوادم هم حرف بزنم فقط زمانایی که خودش خونه بود و فقط از گوشی خونه اجازه تماس گرفتن باهاشونو داشتم. اونم فقط در حد اینکه حالشونو بپرسم و سریع باید قطع میکردم. یه مدت که اینطوری تحمل کردم و خانوادم از جریان با خبر شدن اونام حق رو به حمید دادن و منو مقصر دونستن. حدوداً
1 سالی از اون ماجرا میگذره و هر روز دعا میکنم یه جوری از این شرایط خلاص بشم. وقتی هم که با خانوادم صحبت میکنم که طلاقمو بگیرم، اونا طلاق رو خط قرمز میدونن و نمیپذیرن. میگن طلاق یه آبروریزی بزرگه و باید هر طوری شده با همین زندگی و شرایط بسوزم و بسازم. نمیدونم چه کسی مقصره. نمیدونم چه کسی مقصر این حال و هوای منه. رسم و رسوم خانواده‌ام یا توجیه به حرفای پوچ اطرافیان. گاهی فکر میکنم که خودمو از این زندگی نفرت بار خلاص کنم و یه جورایی راحت بشم. همراهان عزیز، در صورتی که مایلین زندگی و تجربه شما با دیگر عزیزان به اشتراک گذاشته بشه، میتونین از زیر همین ویدیو و با سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله اولین نفری باشین که از ویدیوهای ما با خبر میشین. دوستان عزیز، ممنون از اینکه با لایک کردن و گذاشتن کامنت ازمون حمایت میکنین و به همون دلگرمی میدین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مندین، میتونین از زیر همین ویدیو و با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین و تجربه‌های ارزشمند خودتون رو برامون بفرستین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودین. شما رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.